سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با 16مین ویدیو از سری آموزش اکسل در خدمت شما هستم. آیا براتون پیش اومده که با یه جدولی بر بخورید پر از دیتاهای مختلف، پر از سطرهای مختلف و انواع نوع داده در اون باشه و شما بخواید در یک زمان خیلی کم یه خروجی محاسباتی از اون بگیرین؟ اکسل برای شما ابزار قدرتمند پیوت تیبل رو پیشنهاد میکنه که اگر که با من همراه باشین تا انتهای این ویدیو تمام نکاتی که نیاز دارین بتونین با پیوت تیبل ها کار کنین رو به شما آموزش میدم و قطعا در آینده به کارتون خواهد اومد. اگر که به تازگی با اکسل آشنا شدین، من به شما پیشنهاد میکنم که ویدیوهای ما رو از ابتدا تا کنون تماشا بکنید که لینک اونو در پلیلیست آخر ویدیو و در کپشن زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. قبل از اینکه آموزش رو شروع بکنیم، من به شما پیشنهاد میکنم که حتما بعد از اینکه این آموزش رو تماشا کردین اون رو تو اکسل تمرین بکنید، چون این آموزش ها فرار هستش و از خاطرتون میره. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. در این جلسه به یک ابزار بسیار مهم توی اکسل میپردازیم به نام پیوت تیبل. حالا چون نکات زیاد داره، من سعیمو میکنم که توی یه ویدیو حتی اگر کمی طولانی تر شد انجامش بدم برای شما که به قول معروف گسستگی پیدا نکنه توی مطلب. ببینید اینجا ما الان یک جدول معمولی داریم که من تا انتها میرم 5000 تا در واقع رکورد داره. تقریبا مشابه اونو توی تمرین قبلی داشتیم، با این تفاوتی که کد کالا هم در واقع بهش اضافه کردیم که یعنی اون محصولی که فروخته شده فرض میگیریم 3 نوع بوده با کد کالای 1001 و 1002 1003 که حالا مهم نیست نام کالا هرچی میخواد باشه، 3 نوع کالا ما داریم. فرض کنید که شما میخواین روی این خروجی های مختلفی بگیرید و خیلی سریع هم به نتیجه برسین. مثلا اینکه سریع ببینید تو فلان کشور فلان کالا چند تا فروش رفته، یا فلان خریدار چند تا کالا خریداری کرده، تو چه بازه زمانی خریداری کرده، یا فلان سن رنجی چه کالایی خریداری کردن. ببین اگه شما قرار باشه این 5000 تا که هیچی، اگر 100,000 تا بود یا چند 100,000 تا هم بود، قطعا خیلی کار سختی بخوایم با توابع اینا انجام بدین. شدنی هست ولی چند تا مشکل اصلی داره. شما با توابع بخواید نتایجی که دنبالشون رو پیدا کنید، هم زمان زیادی میگیره، هم که امکان خطای انسانی زیاد میشه که حتی فرمول کوچیک اشتباهی توش بزنید کل کارتون و نتیجهتون خراب میشه. حتی ممکنه شما در ظاهر نتیجه درست ببینید و رو اون برنامه‌ریزی کنید در صورتی که به خاطر فرمول اشتباه نتیجه اشتباه داشته. و همینطور اگر که قرار باشه دائم اینو تغییرش بدیم، مثلا این جدول قراره یه دفعه مثلا روزی 100 تا بهش اضافه بشه، یه سری حذف بشه، نمیدونم یه سری تغییرات توش انجام بشه، تعدادها تغییر کنه، وقت شما باید باز فرمولا رو هم تغییر بدید. پس اینجا ابزار پیوت تیبل به کار شما میاد. خب این ابزار کجا هستش؟ توی بخش اینسرت، همینطور که میبینید در اولین ابزاری که برای شما قرار داده پیوت تیبل هستش. شما اگه جدولتون به قول معروف گیر و گور خاصی نداشته باشه، هر جای این جدول که کلیک بکنید یا میتونید کل جدول انتخاب بکنید، ولی چون اینجا جدول ما میدونم که اوکیه، همینجا اصلا کلیک میکنم، فرق نداره کجا باشه. دکمه پیوت تیبل رو میزنید. وقتی اینو زدین خودش رنج جدول رو انتخاب کرده و میبینید که زده از A1 تا در واقع J5001. پس جدول ما به طور کامل انتخاب شده. نکته بعدی که وجود داره میگه که این پیوت تیبلی که قراره ما درست کنیم توی نیو ورک شیت باشه، یعنی یه شیت جدید در کناری ایجاد کنه که معمولا این کارو میکنن که قاطی نشه با این. به حالت خاصی اگر existing ورک شیت باشه، یعنی همین ورک شیتی که الان هستیم، یه جایی کلیک میکنید و اون خروجی برای شما اونجا درست میکنه. ولی من توصیه میکنم این کارو نکنید، چون به تجربه دیده شده معمولا مشکل ایجاد میکنه، فقط برای بعضی مواقع استفاده میشه. و اگه شما بخواید رو دیتا مدل ها که کارهای حرفه‌ای تر اکسل از کار بکنید، که این تیک هم میزنید که ما الان کاری باهاش نداریم. خب من اوکی میزنم. ببینید شما اول همه با یه همچین جدولی در واقع روبرو میشید. من حالا زوم هم میکنم که خونه‌هاش برای شما بهتر دیده بشه. اگر که بخواید بازم میخواین فارسی کار کنین، توی پیج لایات میاین و در واقع گزینه راستچین به چپچین صفحه میزنید که جدولتون از این طرف دیده بشه. اولین نکته که شما باید مد نظر داشته باشید، ببینید تو اون جدول اکسلی که ما داشتیم، مثلا این شیت کناری خودمون، معمولا شما یک جدول این شکلی دارید که عناوینی داره که بالای اون قرار میگیرن و در واقع دیتای ما به صورت
سطرهای زیر اون وارد میشه. پس میشه گفت یک بعد داریم تو جدول معمولمون. ولی شما وقتی که پیوت تیبل رو انتخاب میکنید 2 بعد جدول دارید. یعنی قراره که حالا الان اولی میبینید یک سری عناوین در بالا قرار بگیره، یک سری عناوین در پایین و نتیجه محاسباتی که شما دنبالش هستین وسط اون تو خونه های اون نمایش داده میشه. پس شما اول همه بعد در نظر بگیرید که چه چیزی میخوای در ستون باشه و چه چیزایی در واقع سطرها براتون قرار بگیره. خب همونطور که من مثلا تو مثال بهتون گفتم، من به شخص دنبال اینم که ببینم که توی چه کشورهایی نکنید همینجا انتخاب میکنید. این کشور تمام اون در واقع عناوینی که شما توی جدول قبلیتون میدین اینجا برای شما ردیف شده و قابل انتخاب هست. ببین اینجا هم که مشخصه دیگه، یه قسمت داریم کالم، یعنی هر چی شما بیارین تو کالم بکشین توی این ستون به شما نشون میده. قسمت داریم رو، یعنی هم سطرها دیگه، هر کدوم از اینا رو که انتخاب کنید تو رو بیارین توی این سطرها برای شما میاره و میمونه وسط جدول که ولیو هستش و فیلتر که حالا به شما توضیح میدم. پس من میخوام کشورها رو ببینم که اونو میارم توی سطر رو میکشم. میبینید اینجا برای شما 3 تا کشوری که داشتیم رو شناسایی کرد: فرانسه، بریتیش و یونایتد استیتس. حالا من میخوام ببینم که به طور مثال کدوم کالاهام فروش رفته، کدوم کالاها کدوم بودش، با کد کالا مشخص کرده بودیم. حالا اگه نام کالا بود میشه نام کالا دیگه. این هم میارم میکشم توی کالم و این همین الان جدول خام ما رو طرحش آماده کرد. خب گفتیم تو این وسط محاسبات قرار میگیره. ما دنبال چیم؟ مثلا تعداد فروش. حالا شاید شما دنبال مبلغ فاکتور باشید، فرق نداره. من تعداد خرید رو میارم توی ولیو میذارم، خودش میبینید اتوماتیک اینجا هم داره نشون میده سام اف تعداد، یعنی میاد یه جمع کلی بر اساس اون چیزی که ما انتخاب کردیم. یعنی توی فرانسه کالای شماره 1 ما که 1001 کدشه 331226 تا فروش رفته و همینطور برای بقیه. این ستون آخر هم که میبینید اضافه کرده گرند توتال هست، یعنی جمع فروش در فرانسه رو داره اینجا نشون میده و همینطوری برعکس اینوری اگه بهش نگاه کنید جمع فروش کالای اول رو داره اینجا به ما نشون میده. تا همین الان میبینید که خیلی از چیزایی که دنبالش بودیم رو به ما نشون داد. حالا فراتر از این حتی شما میتونید به صورت پله‌ای و مرحله‌ای نوع نتیجه بگیرید ازش. مثلا میخوام ببینیم تو اون کشور بر اساس جنسیت چطور اون کالا فروش رفته. شما جنسیت رو میکشین، فقط دقت کنید وقتی میخواین توی رو بکشین، حالا فقط نمیکنید ستون، ترتیب مهمه که میخواین در واقع جنسیت زیر مجموعه کشور باشه یا اینکه برعکسش باشه. شما الان میخوام جنسیت زیر مجموعه باشه زیر کشور میذارم، اگه نمیوردم این بالای کشور قرار میدادم. و مثلا که قرار میدیم میبینید که حالا داره علاوه بر اینکه تو فرانسه مثلا چقدر فروش رفته رو به ما نشونه کالای اول و بقیه کالاها، به تفکیک زن و مردشون هم داره نشون میده. حالا شما مثلا پشیمون شدید جنسیت رو نمیخواید، همینجوری موضوع میگیرید انتخابش میکنید، هر جایی خواستین بیرون از این محوطه بلش میکنید و اون رفتش. مثلا من میخوام ببینم بر اساس سن چطور فروش رفته، سن رو میارم زیر کشور. حالا میبینید مثلا جدول شما شلوغ میشه. حالا ما مثلا رنج سنی که تفکیکی داشتیم انقدر بوده، شاید اصلا تمام سنی رو داشتیم و خیلی شلوغ‌تر میشد. باز هم یه امکان جالبی دیگه که به شما پیوت تیبل میده، میتونید گروه بندی کنید روی داده‌های عددی. رو داده‌های تاریخی هم حالا این خاصیت رو داره. کلیک راست میکنه روی یکی از این عددها، میارین گروه، میبینید که حالا بعدا میتونید آن گروه کنید، از این حالت درش بیاریم. برای اجراش گروه رو میزنم، خودش میگه کمترین سنی که دارین شما 21، بیشترین هم 58. میگه میخواید 10 تا جدا کنم یا نه، میتونم اینو تغییر بدم. حالا من کاری ندارم، من 10 تا برای کار من خوبه، ولی مثلا اگه رنج شما خیلی زیاد میتونید مثلا 20 کنید. اوکی که میذارم، میبینید خیلی قشنگ تو گروه های 10 سنی در واقع دهه‌های مختلف اینا رو جدا میکنه و به شما نمایش میده. قبل که ادامه ویدیو رو ببینید، اگر که این ویدیو براتون کاربردی هستش حتما اون رو لایک بکنید تا ما متوجه بشیم، حتما ما رو سابسکرایب بکنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید و اگر سوالی داشتید حتما بعد از دیدن کل ویدیو برامون کامنت بگذارید تا در اولین فرصت به شما پاسخ بدم. ممنونم. حالا نکته جالب دیگه که وجود داره این که حالا برای اعداد بود، ما خیلی راحت میتونیم با تاریخ هم کار بکنیم. حالا من اینجا سن رو
آخرش میذارم تاریخ خرید رو میارم که بعد به فرمت استاندارد تاریخ حتما وارد شده باشه. ببینید به محض اینکه وارد کردیم ما تو جدول اصلیمون یه تاریخ بیشتر نداشتیم، ولی اینجا خودش اتوماتیک میاره میشکونتش به سال، به کوارتر، فصلا، که اگه شما مثبت کنار هر سالی رو بزنید اینجا براتون بام میکنه. یعنی میگه توی سال 2019 تو فصل دوم چقدر بوده. حالا توی اگه چند تا فصل هم توی سال باشه که شانس ما الان اینجا اینجوری نبود، کوارترهای مختلفش رو نشون میدن. علاوه بر اون میشکونتش بازم به ریستر به ماه که تو اون ماه چطور بوده. حالا بازم اینا هر کدوم یک ماه داشتن، دیتام این شکلی بوده. اگه مثلا 12 ماه هم بودن اینجا براتون 12 ماه می آورد. و شما حالا اگر که دلتون نخواد میتونید از همین ریزی که برای شما درست کرده مثلا فصل رو بندازید بیرون، بگید من فصل رو نمیخوام، این فقط ماه رو نگه می‌داره. حتی میتونید همینطور سال هم مثلا بندازید بیرون، تاریخ تنها بیاره و هر جوری که مد نظر خودتون هست. حالا تا همینجا در واقع بحث تاریخ آوردیم. اینم خدمتتون عرض کنم شما وقتی که روی این جدول هستین هم یه تب دیزاین اضافه میشه، هم بخش پیوت تیبل انالایز. حالا تو نسخه 2019 نسخه دیگه هم شاید یه ذره عنوانش فرق کنه، این دو تا تب برای شما میاره. و شما میتونید که مثلا برای راحتی انتخاب مثلا ماها، مخصوصا اگه دیتاتون خیلی زیاد بشه، هم از اسلایسر استفاده کنید هم از تایملاین. حالا اسلایسر که بحث طولانی، من فقط یک کوچیک نشونتون میدم چون خودش آموزش جدا میخواد. و تایملاین برای داده های تاریخی هستش. وقتی شما تایملاین انتخاب میکنید ببینید خودش شناسایی میکنه که تو اون داده‌ای که ما داشتیم تو اون ستونا فقط ستون تاریخ خریده که این قابلیت رو داره. شما اگه تیکشو بزنید اوکی کنید براتون اینجا میاره یه همچین شکلی رو که شما خیلی راحت میتونید مثلا یک ماه خاص رو انتخاب کنید. کل اینا رو به محض اینکه شما انتخاب کنید فقط برای اکتبر رو مثلا میاره انتخاب کنید، فقط این گزینه سپتامبر. تو سپتامبر ما اصلا اینجا گزینه نداشتیم، همینطور توی این ماه، توی نوامبر نداشتیم، توی اون ماهی که در واقع داشتیم. حالا اگه شما دیتاتون زیاد و ماهای مختلف بود اینا قطعا هر کدوم رو کلیک میکردید همون ماه خودش می آورد، یا حتی میتونید این زبونه رو بکشید مثلا یه بازه زمانی بیشتر رو بگیریم که حالا میگم اینجا برای ما کاربرد نداشتش. این دکمه فیلتر قطع کردن هم که بزنید کل دیتا رو دوباره میاره، فیلتر رو حذف میکنه. حالا من تایملاین رو کلا پاکش میکنم. تقریبا یه همچین شکلی برای اسلایسر هم داریم. اسلایسری که شما انتخاب میکنید خب میبینید چون برای کل در واقع فیلدها تاثیر داره برای ما همه رو آورد. مثلا فرض میکنیم ما جنسیت رو انتخاب میکنیم مثلا و کشور انتخاب میکنیم، برای ما دوتا اسلایسر میاره اینجا که حالا میگم دیگه وارد بحثش فعلا نمیشم. میتونید شکل شمایلش عوض کنید، قشنگترش کنید، اونجوری که دلتون میخواد باشه. فقط در همین حد بدونید که خیلی راحت وقتی شما کلیک کنید فقط مرد نکنید، کل فروشا رو که توی این سه کشور برای مردها بوده، حتی اینور میتونم فقط یک کشور یونایتد استیتس رو بزنم، تمام مردهایی که یونایتد استیتس بودن. دکمه کنترل رو نگه دارم، فرانسه رو انتخاب کنم، فرانسه رو بهشون اضافه کرد. اگه اینو حذفش کنم یا اصلا اینو بذارم رو زن، برای زنها میاره. برای این هم مثلا اگه شما بخواید خیلی سریع دیگه نرید اونجا فیلتر ببندید تو نمیدونم رو فیلترها کار بکنید، از اسلایسر استفاده میکنید. من اینا رو هم حذف میکنم که به همون جدول قبلی برسیم و کلا اینا رو هم پاک میکنم، کاری باش نداریم. خب همونطوری که خدمتتون عرض کردم یه بخشی هم ما داریم به نام فیلتر. شما میتونید همون کاری که الان اونجا انجام دادید و بیایید اینجا هم تو بخش فیلتر انجام بدید. مثلا من جنسیت رو میارم توی فیلتر و مثلا اینکه اینا اضافه کردیم خودشون بالا فیلترها رو بالای جدول شما میاره، عنوانش رو میاره و بغلش که تیک داره شما میتونید انتخاب کنید که حالا مردها رو میخواید. اگر این حالت معمولیش بشه فقط یک اینا رو میتونید انتخاب کنید. اگر این تیک سلکت مولتی پلایر بزنید مثلا حالا اگه 10 تا انتخاب بود این امکان انتخاب چندگانه هم به شما میده. حالا من میذارم مردها، میبینید کاری که اونجا اسلایسر انجام داد اینجا با فیلتر ما انجام میده. میذارم زنها مردا رو برمیدارم، برعکسش عمل میشه. یا اصلا میام کلا همه رو انتخاب میکنم آلو که جدول استاندارد ما میشه.
خب نکته بعدی که وجود داره اینه که شما هر وقت که توی یک فضای خالی بیرون پیوت تیبل کلیک بکنید اون امکاناتش از ظاهر پنهان میشه. به واسه که رو خود جدول کلیک کنید این امکانات دوباره برای شما نمایان میشه. و بحث بعدی که مهمه این ظاهر جدوله. شما الان مثلا میگید خب این خیلی عالیه، این همه کار خوب انجام داد، ولی ظاهر درهم‌ریخته‌ای داره و خیلی جالب نیست. اگر شما مثلا بخواید خیلی سریع، چون دیدین که مثلا طراحی شده که نتایج رو سریع ببینید، اگه میخواید خروجی رو ببرید مثلا به اون کسی که از شما خواسته نشون بدید، میتونید یادداشت کنید، یه جا کپی کنید برای خودتون ببرید اونطوری که دوست دارید نشون بدید، خب اون که هیچ. ولی اگه میخواین عیناً همینجا جدول زیبا داشته باشین میتونید روش یه سری کارا رو البته با یک سری محدودیت ها انجام بدید. اول از همه شما وقتی روی اینجا کلیک کردین توی تب دیزاین وارد میشین. همونطور که میبینید یه سری شکل شمایل کلی، حالا مثل تقریبا جدولی که قبلا میتونید یاد دادم، ظاهرها رو میتونید اینجا تغییر بدید. میتونید رنگ‌ها از این منوهایی که میاد انواع اقسام مدل‌ها رو میتونید داشته باشید. برای خیلی از افراد همین هم مثلا پاسخگو هستش و شاید اصلا قسمت دیگه کاری نداشته باشن. حالا من انتخاب میکنم. خب شما مثلا برای اینکه این حالت جدول مانند زیباتری داشته باشه، اینجا مثلا تعداد خرید خب مثلا بودنش فایده‌ای نداره، من میخواین حذفش کنید. روش که دبل کلیک کنید اگه کلا میخواین پاکش کنید اینتر کنید ارور بهتون میده، چون نمیشه این خالی باشه. حالا ما کلکی که میتونیم بزنیم یه دونه اسپیس خالی میتونیم بذاریم که اینو کلا خالی کنه، چون میخوایم شبیه جدول معمولی بشه. خب ما توی سطرها در واقع بر اساس نام کشور اینا رو جدا کرده بودیم دیگه، پس میتونیم اینجا رو دبل کلیک کنیم، اسمش رو عوض کنیم، بزنیم نام کشور که گویاتر باشه و در واقع در ستون ها ما نام کالا رو قرار دادیم، کد کالا رو دیگه. حالا ما اینجا مثلا کلیک میکنیم میزنیم کد کالا که این هم خودمون بدونیم و سیوش میکنم دیگه. اینجا چی داریم؟ یک گرند توتال داریم که خب جمع کل هستش. اینجا به شما ارور میده، بعد برید این بالا تغییرش بدیم جمع کل. اوکی که میبینیم اتوماتیک اون پایین هم دوباره تغییر شد، خودش متوجه شد. همینطور تو تب دیزاین شما یه سری امکانات هم دارید، مثلا اکسل در واقع تیبل های اکسل بند درا رو میتونید بزنید که میبینید یه خطایی اضافه کرد به رو. بند کالم رو اگه بزنید یه خطایی به وسط کالم رو اضافه میکنه که تفکیک بشن. اگر این تیکه هدر رو بردارین رنگ هدر رو متفاوت نمیکنه، مثل جدول حسابش میکنه. همینطور برای رو هدر که این خطای اضافه رو برمیداره. اینجا یه سری امکانات داریم به نام بلنک رو، یعنی یه سری خطای خالی اضافه میکنه اگه میخواین خانایی بیشتر بشه، که حالا به نظر من زیادم جالب نیست. ولی مثلا من insert blank after each item، بعد از هر آیتم یکی اگه بخواین اونو حذفش میکنه. مثلا من اگه تیکو بزنم بعد از هر آیتم یه دونه خط خالی هم اضافه میکنه. حالا برای یه سری کاربرد شاید نیاز بشه، دوباره ریموو و دومی میزنم اونا رو برمیدارم. شما یه بخشی هم دارید ریپورت لیاوت که حالتهای مختلفی که برای ریپورت استفاده میشه، همونطور که اسمشون معلومه شو کامپکت فرم که حالا خودش همینه که الان بودیم هسته. هات آوتلاین فرم یه ذره حالتش رو تغییر میده. تابیولار فرم اینا رو حالت تیبلی میکنه و همینطور گزینه‌های بعدیش که شما هر کدوم خواستید مد نظرتون بود انتخاب میکنید. و همینطور این گرند توتالا بود ما تغییرش دادیم به جمع کل نوشیم. با اینجا میتونید اضافه کنید که توی روها یا اینکه توی کالم‌ها داشته باشه نداشته باشه، اینا رو براش تعیین میکنید. ساب توتال هم همینطور اینجا تعیین میکنید که داشته باشه یا نداشته باشه، هر کدوم بزنید همون دقیقه به شما نشون میده. فقط اینو مد نظر داشته باشید که ساب توتال جمعیه که مشخص دیگه زیر مجموعه، یعنی توتال زیر مجموعه برای هر بخش محاسبه میشه. گرند توتال مال جمع کله که همه آیتم‌ها در نهایتش اونجا جمع میشن. به طور مثال ما الان ساب توتال رو میبینید، اینا الان زردا همه ساب توتاله. اگه من این انتخاب کنم بگم دونت شو ساب توتال، دیگه ساب توتال رو به ما نشون نمیده.
یا اینکه اگه بزنیم همه ساب توتال‌ها رو هم در پایین گروه نشون بده به جای اینکه اون بالا باشه، نکنیم آورد ساب توتال پایین بعد جمع فرانسه، یا همینطور شو همه رو در بالا که همون پیش‌فرضش بود دوباره انتخاب میکنه و همینطور برای گرند توتال که خودتون حتما تمرین بکنید. همینطور تقریبا کمی شبیه جدولا. اگر شما از یه تم خاصی خودشون اومد ولی همینطوری نمیخوایم، میخوایم برای خودتون شخصی سازیش کنید، روی اون کلیک راست میکنید، داپلیکیت رو میزنید روی همون تمی که مد نظرتون بود. اینجا میبینید یه تیبل جدید درست میکنه، مثلا بهش اسم میگیم که مثلا مای تیم، مثلا مای پیو، که با تیبل معمولی قاطی نشه. تمام اینا رو ریز به ریز برای شما میاره که کدوم بخش رو میخواین تغییر بدید، که بعد سر وقت حوصله کنید یک بار این رو انجام بدید، ولی بعدش اونو که سیو کرد دیگه این به بعد از اون استفاده میکنید. یعنی شما اگه روی هر کدوم اینا معمولا هم، حالا اگه انگلیسی تام خوب نباشه، معمولا اصطلاحاتش مشخصه، زیاد چیز خاصی نداره. هول تیبل که اولیه، خب یه فرمت کل تیبل عوض میکنه. چه میدونم هدر رو، یعنی خطای فقط همون هدرهای بالای ما تغییر بکنه. فرست رو، اولین در واقع سطح تغییر بکنه. خودش میدونی گزینه‌های زیادی داره که حالا شاید دیگه نباشه همه رو شما تغییر بدین. هر کدومی که خواستین روش فرمت رو کلیک میکنین. اینجا میگیم بوردرامون چطور باشه. اینا رو حالا قبلا توی فرمت آموزش دادم، شبیه اون رو تکرار نمیکنم. چطور پس زمینه در واقع پر شده باشه، فیل شده باشه، فونت‌ها چی باشه، چه رنگی باشه، چه شکلی باشه. و در نهایت اون جدولی که خودتون طراحی کردین رو حتی میتونید ست از دیفالت کنید، که یعنی تا وقتی شما توی همین سیستم دارید کار میکنید با این دیفالت شما شروع بکنه. تغییر این صورت اوکی میکنید، اینو میاره در واقع تو اینجا. نکنید تو قسمت کاستوم، همونی که شما درست کردید روش نگهداری میگه مای پیو، اینو برای شما قرار میده که بعدا دفعه بعد میتونید فقط همین انتخاب بکنید. مثلا اگه شما میخواین جدولتون یه حالت زیباتر و فارسی باشه، پیو رو انتخاب میکنید، اونایی که مد نظرتونه، و اینجا قشنگ فونتی که خودتون میخواین یه فونت فارسی بهش میدید. حالا مثلا مثل چه میدونم دیمیترا، که میبینید خودش اعداد رو فارسی کردش دیگه، چه میدونم وسطچین کردن و هر امکانی که میخوایم بهش تغییر بدیم، سایزها رو بزرگتر کنیم، کوچیک‌تر بکنیم، که ما دیگه اینا رو دیگه وقت نمیذاریم، چون تو آموزش قبلی تقریبا مشابه شو برای جدول گفتیم، زیاد فرقی نداره. و این نکته مهم بگم خدمتتون، شما هر فیلدی که در واقع اینجا میارید قرار میدید تو اسم ولیو، که ما الان مثلا تعداد خریدار رو برده بودیم، خودش اتوماتیک معمولا سام رو انتخاب میکنه، یعنی جمع کل اونو میره تو اون قسمت انتخاب میکنه. و معمولا هم پیش‌فرضی که خودش به ما پیشنهاد میکنه معمولا اوکیه. ولی اگه بر طریق فرمول دیگه ای خواستید روش اعمال کنید، یه مثلث کوچیک بغل اون عنوان داره، اون که کلیک بکنید value field setting رو میارید. اونجا نکنید پیش‌فرضش تو سام بود، حالا میتونید شما بذارید رو کانت بشماره، و تو بعضی جا اوریج میانگین رو بگیره، ماکس و مین رو بگیره که حالا این تا آموزش رو دادم تو جلسات قبلی، پروداکتش رو بگیره و بقیه عناوینی که مد نظر شما هستش. و همینجا هم در واقع کاستوم نیم میتونستید اسمش رو تغییر بدید. و تنها چیزی که الان به نظرم میرسه، میگم اگر شما این جدول رو بخواید همین شکلی در واقع این تغییرات روش اعمال کردین، که همین شکلی هر سری ازش استفاده بکنید دیگه. ولی اگه هر دقیقه تغییر نمیکنه و شما مثلا به یه نتیجه رسیدید میخواین سر فرصت با جدول معمولی راحت‌ترین، دستتون هم بازتره، میتونید کل جدول مثلا انتخاب بکنید اونه که مد نظرتون بود، و مثلا یه شیت جدید درست بکنید که اینجا زومش هم کوچیکه، و مثلا همون حالت معمولی دیگه، راستچین چپچین رو در واقع شما این تغییرات انجام دادیم. این از حالت انتخاب در اومدش. خب دوباره ما این انتخاب میکنیم توی شیت 3 پیستش میکنیم. این دیگه شده جدول معمولی دیگه. شما دیتاتون تغییر بدین دیگه اتفاقی برای نمیفته، این جدوله، میتونید هر جوری درست دلتون خواست تغییرش بدین. و نکته آخرم این که اگر شما جدولتون میگم ورودیاش تغییر کرد، باز توی همون تب دیزاینی که کاملتون توضیح دادم، پیوت تیبل انالایز، شما اونجا که وارد میشین یه دکمه بخش دیتا داره، change data source، میبینید که یعنی اصلا دیتا سورس ما رو میتونیم کلا تغییر بدیم، که
که حالا اگه شما کلا بخواید یه جدول دیگه بیارین که اصلا سیستم میریزه من، ولی همین جدول اگه بخواید انتخاب کنید روش کلیک میکنید بکنید آورد خودش اتوماتیک رفت روی اون شیتی که جدول ما بود که داره نشون میده که از این خونه اول تا خونه آخر 5001 که پایینش بوده. حالا شما فکر کنید یه ستون اضافه شده، نمیدونم یه 100 تا 100 اضافه شده، هم میتونید دستی هم با موس اینو تغییرش بدین و این به بعد دوباره روی این جدول به روز شده برای شما کار بکنه.